احمد چرا دروغ گفتی؟ دروغ چی؟ گفتی مادرم مریض است. مادرت مریض خو نیست. نه که مادرت مرا نمیخوای از او خاطر دروغ گفتی؟ ای گپ دیگه از کجا شد فاطمه نور؟ چطور یک قسم گپ زده میتونی؟ احمد از تو یک سوال پرسان کردم، منتظر جواب هستم. چرا دروغ گفتی؟ نمیفهمم. مادرم ای که چه قسم به تو بگویم نمیفهمم فاطمه نور. مادرم واضح میگم من نخواستم که مادرم خفه شود. چرا نخواستی خفه شود؟ چی شده احمد؟ مادرم خود دیدی چقدر آرام و اساس است. پدرتان میخواهد که تمام تصامیم خودش بگیره. واضح بگویم نخواستم که مادرم از این وضعیت خفه شود. فکر کردم نامدنش به یه عروسی بهتر خواهد بود. کار ایتالیا رو هم حل میکنیم، تو تشویش نکن. درست است. بریم.